ببینم آبجی رومینا، آماده نشدی هنوز؟ آماده‌ام دیگه، دارم میام. ببین آبجی رومینا، داداش سلمان حرف نداره. آدمی مثل اون تو این دور زمانه بی‌نظیره. آره راست میگی. یه چیزو میدونی؟ حس میکنم خوشبخت ترین زن دنیا، چون همسری مثل سلمان دارم. وقتی پرستار اومد بهم گفت بازم دختره، یه لحظه ترسیدم که سلمان چه عکس‌العملی میخواد نشون بده. خواهر این چه حرفیه که میزنی؟ این همه وقت با داداش سلمان زندگی میکنی، چرا میترسی؟ کسی که کل زندگیش تو ترس زندگی کرده همیشه از همه چیز میترسه. من دیدم مادرم به خاطر دختر زاییدن چقدر زجر کشید. تمام عمرش به همین خاطر مسخرش کردن. اما همه مردا که شبیه هم نیستن. حالا هم دیگه نگران نباش و لبخند بزن باشه؟ حتما همه اون بیرون منتظرن و دارن حرف میزنه. باید اون دستبنده گلگلی تو دستت کنی. ممنون. نه الان نه. چرا خب؟ سلمان بعدن کمکم میکنه دستم کنه. وای خدای من، چقدر شیطونی.